درود دوستان، وقتی شما یه ویدیو تمرینی یه جایی مثل اینستاگرام یا یوتیوبی جایی میذارین یا حتی تو باشگاه تمرین میکنین، اصلا راه نداره که کسی نگه بهت که داداش داری اشتباه میزنی. منم شروع کردم توی یوتیوبم ویدیوهای کوتاه به عنوان شورتس از تمریناتم گذاشتم، یعنی یه روز کاملمو ویدیو میگیرم، ستا حرکتامو براتون تو ویدیوهای مختلف میذارم. با روز پاهم شروع کردم. سر یکی از ویدیوهام که ساق پامو داشتم تمرین میدادم، یه دوست عزیزی کامنت گذاشت که با هم میخوایم این کامنت رو بررسی کنیم و ببینیم آقا درست میگه یا نه، چون که مایچه ساق پا از اون مایچه های چغر بد بدنه و سخت شکل میگیره. یه سری ژنتیک خیلی خوبی دارن، معمولا دیدین مثلا مامان بزرگا اینقدر ساق پا دارن که اون هیچ. یه سری هم مثل من ژنتیک خوبی ندارن و باید خیلی بر زحمت بکشن که بتونه رشد بکنه. حالا تو این ویدیو میخوام حرف ایشونو بررسی کنم و چند تا نکته دیگه هم هست که علاوه بر حالا ساق پا، روی هدف من برای گذاشتن اینجور ویدیوهای کوتاه که وقتتون رو نمیگیره اما ایده های خیلی تمرینی میتونه بهتون بده، یه صحبتی بکنیم با هم. ایشون کامنت گذاشته که طبق تحقیقات جدید کشیدگی سر بلند رشد بیشتری داره، دقیقاً برخلاف فرمایش‌های شما یا فرمایشتون. حرف ایشون کاملا درسته، یعنی فکر میکنم منظورشون این تحقیق تو سال 2023 و البته چند تا تحقیق دیگه هم هست که نشون داده کشیدگی سر بلند خیلی تا 10 برابر هم میتونه تاثیرگذار باشه. یعنی چی اصلا کشیدگی سر بلند؟ همین چی میگه اصلا چی؟ یعنی اینکه آقا وقتی شما ساق پا ایستاده میزنین، زانوتون صافه و پاتون صاف هستش، این بیشتر تاثیر میذاره روی هایپرتروفی یا حجم اون ساق پا. 100% حرف ایشون درسته و دمشون هم میگم، هم ادبیات قشنگی داشتن، مثلا برای همین من این چیز کردم، هم علم بروزی دارن. پس چرا همین قسمتی مشنگی داری ساق پا نشسته میزنی؟ مشنگ که حالا شاید باشم، اما نکته غلط این داستان که اصلا این ویدیو برای ساختم اینه که شما دارین یک تمرین منو میبینین. یعنی این عزیز چه میدونه من ماه پیش چه تمرینی کردم؟ شاید اصلا ماه پیش کلا من ساق پا ایستاده میزدم، الان اومدم برای اینکه تنوع تمرینی بدم توی برنامه جدیدم ساق پا نشسته رو اضافه کردم. اینکه شما میرین یه تمرین یه نفر رو میبینین، حالا همین قسمتی که هیچ، مثلا هادی چوپان یا اصلا بزرگای بدنسازی، شما دارین یک لحظه یک فریم از سالها تمرین یک نفر رو میبینین و نمیدونین اون تو دوره کاته، تو دوره حجم، تو دوره مشنگ بازیه، تو چه دوره‌ای هستش. از طرف دیگه قبل دوره چجوری بوده؟ قبل دوره منظورم اون دوره تمرینیه، نه دوره استروئیدی. قبل اون دورهش چیه؟ هدف بعدیش چیه؟ هزار یک داستان هست برای تنوع تمرینی که بتونی یه عضله رو درگیر کنی. این نکته یکیه که وقتی شما یه تمرین میبینین لزوما اون تمرین غلط یا درست نیست. حرف ایشون کاملا درسته که برای یعنی ساق پا نشسته طبق تحقیقات جدید بهینه برای هایپرتروفی نیست و اگه میخواین هایپرتروفی داشته باشین بهتره ساق پا ایستاده بزنین. اما نکته اینجاست که اوکی، شاید شما ساق پا ایستاده ماها زدین و میخواین تنوع تمرینی بدین، میدونین که تنوع تمرینی هم مهمه، این کارو میتونین بکنین و شاید اون لحظه من داشتم فیلم میگرفتم که اینطورم بوده چون من ایستاده میزدم. از طرف دیگه به عنوان کسی که بدنساز نیست، این نکته خیلی مهمه به نظر من، چرا که یه تفاوت کانال من و کانال‌های بدنسازی، هدف ما مسابقه بدنسازی نیستش و فیتنس و یک اندام مناسب که حالا بیشتر به سمت و سوی مدلینگ هستش و تناسب اندام دارن، نوع تمرین کردن من هست. یعنی خیلی حالا تو ویدیوهای آتی یا جلوتر خواهید دید که اصلا ممکن خیلی تمریناتی من بکنم فانکشنال هستن و ربطی به هایپرتروفی نداره، اون جزء برنامه یک مدل هست، یک برنامه کسی که فیتنس کار میکنه هست. از طرف دیگه وقتی شما ساق پا نشسته میزنین، عضلاتی که درگیر میشه، نمیخوام واضحش کنم بیام اصطلاحات بگم، خیلی متفاوت هستش با ساق پا ایستاده و درگیری اون عضلات و تقویت اون عضلات هم مهمه برای کسی که فیتنس کار میکنه. یعنی اینطور این خلاصه بگم، از عذابتون ندم، وقتی شما یه فیتنس کار هستین یا کسی هستین که علاوه نمیخواین مسابقه بدنسازی بدین، باید عضلاتی که حتی توی ظاهر شما تاثیرگذار نیست اما توی فانکشنال عملکرد شما تاثیرگذاره، توی لایف استایلتون، سبک زندگیتون و توی پوسچرتون یا استراکچر یا همون نوع فرم ایستادنتون و نشستنتون تاثیرگذاره کار بکنید. این یه فرق خیلی مهمه، چرا که بدنساز ممکنه یه بازوی خیلی خفنی داشته باشه، لت خوبی داشته باشه، زیر بغل خوبی داشته باشه، خیلی چیزایی که تو ظاهر معلومه خیلی خفن باشه، اما همین که اینجوری وای میسه
این ایراده و تفاوت داره. ایراد منظورم بالا بر اساس فوش ندین، ایراد از نظر سبک حالا ما مدلینگ کانال من، یعنی یه مدل نباید اینجوری باشه، یه مدل باید دستاش جمع باشه. یک سری نکات اینجوری هست، یک مدل باید بتونه بشینه پوز بگیره، نرم پوز بگیره، خیلی انعطاف داشته باشه و یه بدنساز لازم نیست حتما انعطاف داشته باشه. نه این بگیم فلان بدنساز انعطاف داره، بله اون خوبه، آفرین، فیل هیتس هم 180 براتون میزنه. نکته اصلی اینه که اگه من عضله تمرین میدم ممکنه فقط یکی از هدفم هایپرتروفی یا حجم عضلات باشه، اما نه همه هدفم. یه مثال دیگه بزنم که تو اون تمریناتم نبود، الان تو سری جدید تمریناتم گذاشتم، من جلوی ساق پام و اون عضلات جلوی ساق پامو که این پا رو میاره بالا کار کردشینه تقویت میکنم. خیلی تاثیر روی حجم ساق پاهام نداره، اما روی راه رفتنم تاثیر داره، روی دویدنم تاثیر داره، روی قدم زدنم کتواک هم تاثیر میذاره، کتواک یا همون فشن شو راه میریم از اینا. این دوتا ایراد میتونم به عزیز بگم، حرف ایشون کاملا درست، از نظر علمی هایپرتروفی بخواین ایستاده بهتره، تا 10 برابر میتونه بیشتر حجم بده، اما از نظر امین قسمتی، کانال امین قسمتی اونم چون نظری میشه. و حالا مدلینگ سرم کج شد، این میکروفونو کج گرفتم، نیست دستمو بیارم بالاتر. و حالا لایف استایل، سبک زندگی آدمی که میخواد فیت باشه و تناسب اندام داشته باشه و فانکشنالیتیش محدود نشه، عضلاتش خوش نشه به اصطلاح خودمون، چیزی که من بیشتر بچه‌ها مشکل دارم. این بچه‌ای که میان با من کار میکنن برای به عنوان مدل، بدنشون ممکن عضلانی باشه اما انعطاف نداره. تقویت عضلاتی که حتی تو ظاهر تاثیر نمیذاره هم هستش. اصلا برای همین من این سری ویدیوهای کوتاه تمریناتمو دارم آپلود میکنم دونه بدونه. ممنون میشم حمایت بکنین، ممنون میشم نظرتون رو بگین، سوالی داریم اونجا بگین و میام کامنت ها رو میخونم، همونجوری که اینو خوندم بقیه کامنت ها رو میخونم و براش ویدیو تهیه میکنم. تمرینتون رو داشته باشین بچه‌ها، حتی شده 1 روز تو هفته، 2 روز تو هفته، یه پیاده روی ساده. دارم یه مطلبی جمع میکنم در مورد حالا همین تمرینات کوتاه مدت که چه تاثیرات مثبتی میتونه داشته باشه تو زندگیتون. و به شخصم دیدم زمانایی که من خیلی شوت میکردم، از این شهر به اون شهر، از این پرواز به اون پرواز بودم، وقتی میکردم باشگاه برم 20 دقیقه 25 دقیقه تمرینمو داشتم و خب بدنم شادابیشو داشت و روحیم خیلی بهتر بود و حالا چیزای دیگه. مرسی. سوالی چیزی داشتین حتما برای من کامنت بذارید. خداحافظ.